سلام علیکم آقا. علیکم السلام. چطوری بهادر؟ خوبم آقا. چرا شما زحمت کشیدین؟ میگفتین میومدم خونتون. آره میتونستم از خونه تماس بگیرم، ولی خواستم رو در رو دعوتت کنم. منظورتون رو نفهمیدم. تو و گیتی امشب دعوتیت برای شام. آقا من و گیتی؟ آره شما دوتا. آقا خیلی ممنونم که برامون ارزش قائلید، اما اصلا زحمت نکشید. من خدمتکار خونه شما. خدمتکار بودی، اما الان داماد اون خونه ای. من برای درک و قبول این پیوند یه خورده زمان نیاز داشتم، اما تو این کارو نکن. پیوندا انسانو قوی میکنن، صبر میدن. آدم تنها مثل خاک میمونه، مردم اونو زیر پا له میکنن. بله آقا من میام. اگه بخوای میتونی منو عمو صدا بزنی. شما تو قلب من هستین، اما اینکه بخوام به زبون بیارم برام سخته. باشه، وقتی گفتنش برات راحت شد حتما بگو، خوشحال میشم. من دیگه میرم. آقا چیه؟ میخوای چیزی بگی؟ بله، اما نمیدونم چطوری بگم. ببینم فکر میکنی گیتی نمیاد؟ درباره اون نمیتونم چیزی بگم، اما نمیخوام دیگه اینجا کار کنم. زنده داشتو رعنا رو اینجا ندیدی؟ مگه اینجا میبینیش؟ نه خیر. پس منم نمیدونم. از اینجا برو. باشه، پس این فرصت خوبیه. اینو بگیر. این چیه؟ بخون. یه چیزی به نفع خودته. عجله کن، یکی میبینی. کار من انجام بشه به نفعته، وگرنه اینجا موندنت برات خیلی سخت میشه. من نقش این دختره خوبو که برای خاله و بقیه خانواده بازی میکنه تموم کن. این بازی واسه جمشید اندازه یه بشکن زدنه. من میتونم براتون کار کنم، اما نه به خاطر اینکه ناچارید. ناچار که هستم، اما نه واسه این که تو داماد منی. من ناچارم کارمو بهت بسپرم. من ناچارم چون به جز تو هیچ آدمی دور و برم نیست که بتونم بهش اعتماد کنم. با دادن این کار من بهت لطف نمی کنم. تو با کار کردن تو این شرکت بهم لطف می کنی. منو شرمنده نکنید. پس دیگه این حرفو نزن. خب دیگه شب هم دیگه رو می بینیم. مادر جون چیزی شدی؟ همه چیز خوبه؟ نکنه باز یه مشکلی به وجود اومده؟ مشکل جدیدی که نیست، فقط همون مشکل قدیمیه. سمیر
کاملا دیوونه شده. فکر گیتی از ذهنش بیرون نمیاد. مادر جون، از همون اول گفتم هر چه زودتر جشن عروسی سمیر رو بگیرید. راه حل این مشکل فقط همینه. خب وقتی راضی نیست چیکار میشه کرد؟ چقدر باهاش حرف زدم، چقدر نصیحتش کردم. مادر جون بهتون بر نخوره ها. اما شما با سمیر نباید اینقدر مهربون و با محبت باشید. میبینید؟ الان رو سرتون سوار شدی. نه خیر، اینطوری هم نیست. من با اون خیلی جدی هم حرف زدم. اما اون اصلا گوش نمیده. کار دلشو میکنه. به خواست خودش پیش میره. اگه تو کاری از دستت برمیاد، تو یه کاری کن. مادر جون من چی کار میتونم بکنم؟ با گیتی میتونی حرف بزنی. دخترم میتونی بهش بگی که فکر سمیر رو از ذهنش بیرون کنه. مادر جون شما یه جوری میگید انگار وقتی با گیتی حرف بزنم اون به حرفم گوش میدی. واقعا که از دست شما مادر. شما نمیدونید گیتی چقدر زرنگه، چقدر نیرنگه. اون همون کاریو میکنه که خودش میخواد. من و شما اگه باهاش حرف بزنیم مگه قبول میکنه؟ واقعا. اما اون همچین دختری به نظر نمیرسید. مادر جون اون همچین دختریه. من از همون اول خیلی تلاش کردم به شما بفهمونم، اما شما به حرفم گوش ندادید اصلا. حالا با چشای خودتون دیدید نه؟ پس من الان چی کار کنم؟ مادر جون نگران نباشید. یه کاریش میکنم. برای این مشکل بالاخره باید یه راه حل پیدا کنیم. خب آخه من عروس بزرگ این خونم. منم اینجا یه سری مسئولیت‌ها دارم. ممنون دخترم. لازم بود باهاش هم کلام بشی؟ تو این دنیا هیچ کار دیگه‌ای وجود نداره؟ فقط شرکت بابای اون برات مونده؟ تو داداش خودتو دیدی؟ چقدر کار خوبی داره؟ از زندگیش لذت میبره. تو نمیخوای ما از زندگی لذت ببریم؟ خب میرفتی به مامان میگفتی. اونم با بهادر حرف میزد. منم با خاله حرف زدم. اما خاله اصلا به حرفم گوش نداد. راست میگی جمشید. نمیدونم مامانم چه شده. بعد از فوت بابام کلاً چشماشو روی کارای بهادر بسته، حتی طرفداریشم میکنه. میدونی چیه؟ بهادر هر چی بگه مامان چشم بسته قبول میکنه. و اون گیتی، اونم که زن بهادره. الان ارزشش بیشترم شده. باور کن جمشید، مامان یه جوری قربون صدقش میره انگار دختر گم شدهش بوده و حالا پیداش کرده. بکنم باید این گیتی رو یه کاریش کنی. بهتره گیتی و بیخیال بشی و به فکر کاروبار خودت باشی جمشید. چون اگه کار پیدا نکنی، مامان و بهادر که هیچی. منم راضی به این ازدواج نمیشم. من دارم حرف مهمی باهات میزنم، اما تو هیچ وقت از دیدن این برنامه‌های مزخرف خسته نمیشی. دارم به حرفات گوش میدم دیگه. به جز این چی کار میتونم بکنم؟ چی کار میتونی بکنی؟ احسان تو داداش اونی، داداش بزرگشی. باید اونو نصیحت کنی، باهاش با محبت حرف بزنی. اون وقت به حرفت گوش میده دیگه. اون اختیارش دست خودشه. لجبازم هست. اون همیشه کاریو میکنه که دلش میخواد. با نصیحت کردن من و تو هم هیچی عوض نمیشه. این که نشد حرف احسان. اینجوری که اوضاع بدتر میشه. دختر هیچی نمیشه. تو الکی خودتو نگران میکنی. همینجا بشین. همینجا با آرامش بشین. اما این رفتار خانداداشت که هست داره پیشگویی از یه طوفان بزرگ میکنه. حالا تو میبینی. خب چی کار کنم؟ بگو. ببین احسان، اگه اون راضی نباشه با رومینا ازدواج کنه و از طرف دیگه هنوزم دیوونه گیتیه، اون وقتی این مشکل فقط یه راه حل داره. چه راه حلی؟ اونم اینه که تو سمیر رو دوباره بفرستی آلمان. تا وقتی اون خارج بود هیچ مشکلی وجود نداشت. تو داری میگی به داداش کوچیکم بگم که از این خونه بره؟ احسان من که نمیگم واسه همیشه بذاره از اینجا بری.
من فقط اینو میگم که فعلا اونو از این محیط دور کن. وقتی همه چی درست شد اونو دوباره برمیگردونیم. اینجا خوبه؟ چی بهتون بگم زن داداش؟ میدونین همیشه توی ریاضی نمره کم میارم. چون اصلا به ریاضی علاقه ندارم یادم نگرفتم. تو این مسئله کاملا شبیه منی. منم ریاضیم اصلا خوب نیست. اما میدونین ریاضی داداش بهادر خیلی خوب و عالیه. بدین به من. اوایل اون بهم ریاضی درس میداد اما بعدش به دلیل کار زیاد دیگه نتونست. توی ریاضی کسی نمیتونه رقیبش بشه. این ورشو بدین. واسه همین باباتون توی شرکت بهش کار داده. آره اینو که راست میگی. زن داداش اگه به من باشه من اتاقمو بهتون میدم. اما رعنا قبول نمیکنه. اما من این اتاقو دوست دارم. دیگه با این اتاق بهتره حد خودتو بدونی. باز چی کار کردم؟ زبون درازی نکن. از این به بعد وقتی با جمشید حرف میزنی حواست باشه چی میگی. اون داماد آینده ی این خونه است. شاید برای شماها عجیب باشه ولی تو این خونه به دامادشون احترام میذارن. اما من بهش چیزی نگفتم. ببین واسه من فیلم بازی نکن. خودت خوب میدونی که به جمشید چی گفتی. تو نمیدونی اون چطوری با هم حرف زد. حرف نمیزد بلکه تهدیدم میکرد. حق نداری بهش تهمت بزنی. چرا تهدیدت کنه؟ بگو چرا تهدیدت میکنه؟ چون اون همچین آدمیه. اما تو نمیتونی ببینی. چون تو از عشق اون آدم خیلی وقت کور شدی. بسه. نیومدم اینجا مزخرفاتتو بشنوم. وقتی هم برای شنیدن توهمات تو ندارم. من هرچی میگم باید همون کار رو انجام بدی. وگرنه برات خیلی بد میشه. زن داداش معذرت میخوام. شاکره اقبال، امروز خیلی زود برگشتی. آره الان بهادر توی شرکته. فقط برای چند ساعت میرم و دوباره برمیگردم. چه خوب که دامادت به همه کارهای شرکتت رسیدگی میکنه. وای آیا نکاح یه پیوند قویه حاج آقا؟ بدون شک هم پیوند. آیا دیگه جای سوالی میمونه یا نه؟ نکاح جواب همه سوال هاست. پس ما رو به نکاح هم داریم. ये इश्क तुम न करना ये रोग ही लगाए दफन खुद करे है फिर सोग भी मनाए. دیدی چی شد؟ میدونستم که این اتفاق میفته. امشب برای شام چی درست میکنی؟ اقبال چی شده که امروز در مورد غذا میپرسی؟ خب بگو چی داری درست میکنی؟ برای شما که همون غذای رژیمی همیشگیتون رو درست میکنم و برای بقیه امروز من هیچ غذای رژیمی نمیخورم. پس چی؟ غذاهای خیلی خوب درست کن. غذاهای خوب مثلا مثلا غذای خوبی که درست میکنی پنیر سبزی، کباب مرغ و یه غذای دیگه هم درست میکنی. لازانیا؟ آره لازانیا، اونم درست کن. اما اقبال تو که این غذاها رو دوست نداری. اینا غذاهای مورد علاقه گیتیه. خب سلیقه عوض میشه خانم. بعضی وقتا دلم میخواد دیگه. از بس غذاهای رژیمی خوردم خسته شدم. امروز غذاهای خوب درست کن. باشه درسته. اما فقط برای امروز. من نمیذارم هر روز غذاهای چرب بخوری. برای سلامتیت خوب نیست. خانم من که گفتم خوبم، هیچیم نمیشه. ماشاءالله این روزا حالتون خیلی خوبه. پس تو هم باید خوشحال باشی نه؟ یالا عجله کن پس. کار من انجام بشه به نفعته، وگرنه اینجا موندنت برات خیلی سخت میشه. سلام عزیزم. تو کی اومدی؟ همین الان اومدم، اما تو آشفته به نظر میرسی. چی شده؟ نه چیز خاصی نیست.
تو لباس تو عوض کن، منم شام میارم. نه، ما امشب بیرون غذا میخوریم. برای چی؟ شام میریم بیرون، یکی دعوتمون کرده. واقعا؟ کی؟ این یه سورپرایزو نمیتونم بهت بگم. بگو کجا میریم، منم یه جوری لباس بپوشم که خوب باشه. خب یه کاری کن، فکر کن یه آدم خاص تو رو دعوتت کرده و تو باید خیلی خوب به نظر برسی. درسته. بهادر، خب بگو کجا میریم؟ میریم خونه نیلم؟ آره؟ نه، تو هم از زیر زبونم حرف نکش. به جام سری حاضر شو. فقط 2 دقیقه. ماشالله ماشالله، شما دوتا مثل خورشید و ماه میمونید. آره درسته، پسرتون مثل ماهه و عروستون خورشیده، همیشه داغ میکنه. به هیچ وجه، دیوونه. فقط یه چیزی کمه. اینو ببین، این مال دوران عروسیمه. امشب از طرف خانواده شوهرت اینو بپوش. بریم. ببینم. آها، مبارک، خیلی بهت میاد. آره خیلی بهش میاد. ما دیگه برید به سلامت. اینجا؟ بهادر، من نمیتونم برم اینجا، لطفاً برگردیم الان. نه، تو نمیتونی از اینجا برگردی. بهادر، مشکلی نیست. در واقع یکی خیلی بی‌صبرانه اینجا منتظر توه. اما من نمیخوام هیچ کسی رو تو این خونه ببینم. ولی اون میخواد تو رو ببینه. اونا ما رو دعوت کردن و به گفته اونا تو رو آوردم اینجا. بریم.
با من درست حرف نمیزنی؟ واسه من زبون درازی میکنی؟ حالا بهایی که برای این میپردازی و تا آخر عمر فراموش نمیکنی. تو کار خوبی نکردی که با من در افتادی. بعد برای این کارت مجازات بشی. این تارا برای آرمان بدشانسی آورده. با آدم مرده نمیشه تو هم ببینی. شما فکر میکنید من الان زنده؟ من با آرمان یه جا مردم. دیگه به هیچ وجه گریه و زاری نداریم. حرفای گذشته رو فراموش کن. ما هم فراموش کردیم. میدونم فراموش کردن کار آسونی نیست اقبال. وای آبجی، بزرگا اگه دلشونو بزرگ کنن پس بخشیدن اشتباهات کوچیک‌ترا خیلی کار سختی نیست. اشتباهات این کوچیک نبوده. اشتباهات ظفرم کوچیک نبود آبجی. حالا دلتون رو صاف کنید و حرفای گذشته رو کسی تکرار نکنه. نفیسه تو برو میزو حاضر کن. موضوع چیه بهادر؟ تو چرا اینقدر ساکتی؟ نه آقا، حرفی واسه گفتن ندارم. ببین پسرم، گیتی که دختر خانواده خودمونه، ما مطمئنیم که اون ما رو میبخشه. اما من مخصوصاً میخوام از تو عذرخواهی کنم. اون روز خیلی باهات زیاده روی کردم. شرمندم نکنی. اون روز شرایط اونطوری بود. هر کسی جای شما بود همچین واکنشی نشون میداد. منور، بهادر حالا دیگه پسرمونه، دیگه غریبه نیست. نیلم اگه اینجا می بود از دیدن گیتی خوشحال می شد. روز عروسیش از نبودنت خیلی غمگین بود. اون رفت آمریکا؟ نه، فعلا اسلام آباده، به زودی قراره بره. آبجی، ظفر کجاست؟ نمیاد با گیتی و بهادر احوال پرسی کنه؟ اون خیلی حالش خوب نیست. تو اتاقش داره استراحت میکنه. غذا حاضره. میدونی؟ بابات گفت که امشب تمام غذاهای مورد علاقت رو درست کنیم. نمیدونستم چیزی در این مورد میدونه. بهادر پسرم بیا. مامان سمیر رو اینجا نمیبینم. کجا رفته؟ نه خیر. نمیدونم این روزا کجا میمونه. منم از امروز صبح اصلا ندیدمش. مامان حواست باشه، پسر جوونه. نمیدونم این روزا حواسش کجا پرته. تو هم داداش اونی، میتونی حالشو بپرسی. مامان میدونید که اون فقط به حرف شما گوش میده. فقط شما از پسش برمیای. این از سادگی توه. اگه فکر میکنی که من میتونم از پسش بر بیام، اون دیگه به من گوش نمیده. هرچی دلش خواست همون انجام میده. خب این اصلا خوب نیست. شما باهاش حرف بزن، نصیحتش کن، بهش بگو آخه چی میخوای تو؟ برای پرسیدن این سوالا لازمه که تو خونه باشه. منم همینو میگم ولی شما منظورمو نمیفهمی. تو چی فکر کردی؟ که این رفتاراش همش تقصیر منه؟ مادر جون، احسان که منظور بدی نداشت، فقط یکم زیادی واسه داداشش نگرانه. و شما که میدونید احسان نگران همه اعضای خانواده است. منظورش این بود که سمیر اینجوری آینده خودشو خراب میکنه. اون باید حواسش به کارش باشه، به آیندهش باشه. اینجوری که وقتشو تلف کنه خب همه چی رو از دست میده. من فکر میکنم سمیر رو باید دوباره بفرستیم آلمان. شاید این بهترین کاره.
راه حل مشکلی نیست. اما به نظر من هست. یکم که از اینجا دور بشه براش خوب میشه. غیر این راهی نیست. بی خیال احسان، این حرفا رو بعدنم میتونی بزنی. ببین مادر جون غذا خوردن رو ول کرد، ناراحت شد دیگه. مادر جون از این پلو بگیرید، امشب خودم اینو پختم، ما یه بار امتحان کنید. خب میل ندارم. آقا دیگه خیلی دیر شده. با اجازهتون مرخص میشیم. مادرم هم منتظرمونه. باشه پسرم، هر جور خودت صلاح بدونی. بهادر پسرم، یه خواهشی ازت داشتم. بله بفرمایید. گیتی میتونه امشب و اینجا بمونه؟ من که هیچ مشکلی ندارم. اگه گیتی میخواد بمونه میتونه بمونه. من میخوام بمونم. باشه پس من دیگه میرم آقا. باشه پسرم، به سلامت. خدا نگهدار. اون دوتا کجان؟ کدوم دوتا؟ خودتون میدونین کیا رو میگم. دختر. اونا داداش و زن داداشتن. در موردشون درست حرف بزن. داداش و زن داداش. داداشم که به وظایفش عمل نمیکنه. زن داداش اون که اصلا خونه نیست. هر وقت دلش خواست پا میشه میره، هر وقتم دلش خواست برمیگرده. دیگه جایی نمیره. من از این موضوع مطمئنم. در ضمن داداشت کدوم مسئولیتشو به جا نیاورده؟ تو این خونه هر چی که هست، هر چیزی که میخوری اون داره میخره. مامان در واقع رعنا در مورد ازدواج خودش با داداش جمشید حرف میزنه. چطور حرف بزنم؟ چطور بخوام اینو جمشید ازدواج کنن؟ مگه خالت ازت خواستگاری کرده؟ نخیر. جمشید چی؟ اون مگه کار میکنه؟ کار نداره که. چه ازدواجی؟ و در ضمن بهادرم اصلا از جمشید خوشش نمیاد. دیدین؟ در واقع مشکل اصلی همینه. بهادر و حاج خانمش از جمشید اصلا خوششون نمیاد. ولی پس من چی مامان؟ چرا هیچ کس به احساسات من اهمیت نمیده؟ باشه حرفتو قبول میکنم. خودم میرم با خالت در مورد ازدواجتون حرف میزنم. اما جمشید هیچ کار و درآمدی نداره. اینو چی میگی؟ همینجوری دست دخترمو تو دست یه آدم بیکار بذارم؟ خب چرا به بهادر نمیگین تو شرکتشون یه کاری هم برای جمشید پیدا کنه؟ خیلی براتون سخته؟ اون این کارو نمیکنه. خب من ازش میخوام که این کارو انجام نده. من با خالت در مورد ازدواجتون حرف میزنم. مامان من با کس دیگه ای ازدواج نمی کنم، یادتون باشه. شما واسه رافعه هر کیو دلتون خواست پیدا کنید. سمیر. بله داداش.
بیا بشین. بله. با من کاری داشتی؟ کار نداشتم، میخواستم یکم حرف بزنیم. چه حرفی؟ مامان این روزا نگران توه. تو نه گوشی تو جواب میدی نه خونه میمونی. این روزا چی کار میکنی؟ داداش چی کار کنم؟ دلم نمیخواد بیام خونه. از دل حرف نزن. همین دل آدمو خار و خفیف میکنه. دارم فکر میکنم این همه بدبختی و مصیبت چرا تو سرنوشت منه؟ این چه حرفیه داری میزنی؟ تو باید مرد باشی. این حرفا به زنا میاد، به مردا نمیاد. این عشق و محبت همش چیزای الکیه. شما اینو به من میگین؟ ازدواج خودتون مگه با عشق نبود؟ آره، ولی من به خاطر عشق خودمو شکسته و نابود نکردم پسر. مردا باید منطقی باشن و فکر کنن، وگرنه نمیشه زندگی رو گذروند. اینا رو مامان بهت گفته بهم بگی نه؟ نه، مامان نگفته که بهت بگم، خودم دارم میگم. مامان فقط خیلی نگرانته و دلواپسه. در واقع همه نگرانتیم. روابط تو داری برای یه عشق نابود میکنی. خودم هم نمیدونم. چون تو نمیخوای به جز یه چیز به چیزای دیگه فکر کنی و بفهمی. برو جلو، تو زندگی باید چیزای زیادی به دست بیاری. باشه؟